مثلا یک ساعت بعد از طلوع آفتاب ما صحنه ها رو باز میکنیم، قبل از غروب آفتاب یک ساعت مونده مثلا به غروب آفتاب صحنه ها رو میبندیم و در این مدتی هم که باز هست مردم رو هدایت خواهند کرد، افرادی که اونجا به عنوان خدام هستند، دیگران هستند. ادعای مهار کرونا و اعلام بازگشایی مراکز مذهبی ایران از فردای عید فطر، در حالی که آمار قربانیان دوباره صعودی شده و وضع 10 استان بحرانی است. از یک فعال سیاسی و یک کارشناس مسائل مذهبی میپرسیم شرایط چقدر برای بازگشایی اماکن مذهبی مناسب است. در ادامه برنامه امشب، گزارش وزارت خارجه آمریکا از 4 دهه فعالیت برون مرزی ایران، 360 ترور در بیش از 40 کشور. درگیری پلیس با معترضان به قطع آب آشامیدنی در قیزانیه اهواز، معترضان جاده رام هرمز را بستند. و ادامه اعتراض‌های بین‌المللی به تصمیم اسرائیل برای الحاق بخشی از سرزمین‌های فلسطینی به خاکش. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. متولیان 5 زیارتگاه اصلی شیعیان در ایران اعلام کردند که بعد از عید فطر پذیرای زائران خواهند بود، بعد از 2 ماه و چند روز تعطیلی بی سابقه. از جمله این مکانها آرامگاه امام 8 شیعیان در شهر مشهد است که بر اساس آمارهای رسمی سالانه میلیون ها بازدید کننده دارد. به گفته حسن روحانی، ایران در حال وارد شدن به مرحله مهار ویروس کرونا است. به همین دلیل بسیاری از اماکن مذهبی، اداره ها، موزه ها و مکان های تاریخی طی 2 روز آینده بازگشایی می شوند. این ارزیابی که ایران در حال غلبه بر کرونا است تا چه اندازه درست است؟ و آیا زمان برای گشایش زیارتگاه های با سابقه ازدحام فرا رسیده؟ بیشتر در این باره حرف می زنیم. اول گزارشی از علی همدانی. تبلیغات گسترده رادیو تلویزیون ایران درباره شمار بالای مبتلایان به ویروس کرونا در کشورهای غربی شاید برای اثبات ادعای موفقیت ایران در مهار آن. حسن روحانی، رئیس جمهوری ایران، هم در جلسه امروز ستاد مبارزه با کرونا از گسترش روند بازگشایی ها خبر داد، چون به گفته او ایران وارد مرحله مهار کرونا شده. بازگشایی اماکن مذهبی یکی از بحث برانگیزترین موضوعات در دوران شیوع ویروس کرونا در ایران پس از عید پایان ماه رمضان. اماکنی که به اعتقاد برخی دیر کرد در تعطیل شدنشان، مثلا در قم، از جمله عوامل شیوع ویروس کرونا در ایران بود. حسن روحانی از بازگشایی اداره ها، موزه ها و اماکن تاریخی هم خبر داد. از 10 خرداد ادارات، همه کارمندان اداری در محل خدمت خودشون حضور خواهند یافت، البته با مراعات همه دستورالعمل‌ها. در ابلاغی هم که میشه نکات ریز این مسئله گوشزد میشه به کارمندان عزیز. ساعت کار اداری هم 7:30 صبح خواهد بود تا 2:30 بعد از ظهر. اینجا یک مرکز انجام آزمایش تشخیص کرونا در شیراز. فاصله گذاری اجتماعی معنا ندارد. مرحله نهایی بازگشایی‌ها در ایران در حالی اعلام می‌شود که شمار مبتلایان به بیماری کووید 19 که توسط دولت اعلام می‌شود از سوی بسیاری با تردید روبرو شده. همینطور بر اساس آمار رسمی شمار آزمایش‌های انجام گرفته در ایران در مقایسه با کشورهایی با جمعیت مشابه اندک بوده. 781286 تست پی سی آر تا این لحظه نهایی شده توسط همکاران ما در نظام آزمایشگاهی کشور و باید بسیاری از کشورها بازگشایی‌ها را مشروط به افزایش ظرفیت آزمایش‌های روزانه و امکانات درمانی کردند. اینجا در آلمان با جمعیتی تقریباً برابر با جمعیت ایران زمانی مرحله اول روند تدریجی بازگشایی‌ها آغاز شد که بیش از 3 میلیون آزمایش تشخیص ابتلا در این کشور انجام شد و ظرفیت انجام آزمایش از روزی 100 هزار نفر گذشت. ظرفیتی که گفته شده در ایران حدود 10 هزار آزمایش در روز است. آقای روحانی اما میگوید این آغاز مرحله 4 بازگشایی هاست. مرحله به گفته او مهار کرونا. آقای روحانی هشدارها درباره بازگشایی ها را هراس افکنی خواند. عده‌ای دنبال هراس افکنی هستند. این رو هم نباید بپذیریم. بعضیا هستند میخوان
فضای روانی جامعه رو ناامن کنن. بعضی ها هستن میخوان الغا کنن به مردم که وضعیت غیر قابل بازگشته. اینجا بیمارستان سینای اهواز، استان خوزستان، از استانهایی است که جهش در شیوع ویروس کرونا در روزهای گذشته خبرساز شده. مسعود مردانی، عضو کمیته کشوری مبارزه با بیماری‌های عفونی، گفته حدود 10 استان مانند خوزستان، کرمانشاه، سمنان یا برخی مناطق تهران هنوز در وضعیت هشدار هستند. معاون استاندار سیستان و بلوچستان و استاندار لرستان هم وضعیت این دو استان را قرمز خوانده. گورستان‌هایی که شاهد کفن و دفن‌های عصر کووید 19 بودند در ایران که وضعیت کرونا در آن همچنان در حال ازدحام است. علی همدانی، بی بی سی. همطور که اشاره شد، قراره در ایران اماکن مذهبی بعد از عید فطر بازگشایی بشن. بسته بودن اماکن مذهبی ایران در دو ماه اخیر با انتقاد گروه‌های تندرو همراه بوده. از طرف دیگر دیر تعطیل شدن مکان‌های زیارتی به ویژه در قم و مشهد و قرنطینه نکردن قم که کانون شیوع کرونا در ایران بود، انتقاد پزشکان و فعالان اجتماعی رو در پی داشت. بیشتر مراجع نزدیک به حکومت درباره تعطیلی این اماکن نظر قطعی ندادن. با این حال بعضی از رسانه‌های نزدیک به محافظه‌کاران دولت رو به خاطر بستن اونها سرزنش کردند. فرین عاصمی گزارش می‌دهد. از اواخر اسفند ماه که اماکن مذهبی در ایران تعطیل شدند، فشار گروه‌های مذهبی برای بازگشایی این مکان‌ها شدت گرفت. اما وزارت بهداشت تا به حال در برابر این فشارها مقاومت کرده بود. اونا گفتن ما می‌تونیم این رو به عهده بگیریم. حالا حسن روحانی میگوید بعد از عید فطر مکانهای زیارتی بازگشایی خواهند شد. مثلا یک ساعت بعد از طلوع آفتاب ما صحنها رو باز میکنیم، قبل از غروب آفتاب یک ساعت مونده مثلا به غروب آفتاب صحنها رو میبندیم و در این مدتی هم که باز هست مردم رو هدایت خواهند کرد، افرادی که اونجا به عنوان خدام هستند، دیگران هستند که زیارت رو بکنند، هم توقفشون طولانی نباشه و هم اون پروتکل های بهداشتی و فاصله ها رو کاملا مراعات بکنند. همزمان با رسیدن ماه رمضان در بین بعضی از مذهبی ها این انتظار وجود داشت که دولت اماکن مذهبی را به روی مردم باز کند. صدا و سیما و خبرگزاری های ایران هم با انتشار تصاویری از این دست اشتیاق آنها را برای باز شدن حرم ها نشان می دادند. استدلال های دولت برای بعضی از روحانیون کافی نبود. ما این حرم مقدس را دارالشفا می‌دانیم. ما اعتراضمون به اینه، اگر قرنطینه است. گروه های تندرو هم توجیه نشدند. دلام بگین تهران غلط کرده. وزیر غلط کرده. رئیس جمهور غلط کرده. عباس رفعتی نوینی از مدرسان حوزه علمیه قم هم در نامه‌ای به حسن روحانی از او خواسته بود از مردم عذرخواهی کند و درباره بستن زیارتگاه‌ها و متوقف کردن مراسم مذهبی تجدید نظر کند. منتقدان می‌گفتند چرا اماکن تفریحی و تجاری مثل اینجا در تهران باز هستند اما اماکن مذهبی نه. خدا میدونه بعد از سلام اول عذرخواهی. اما بودند روحانیونی که تعطیلی اماکن مذهبی و حرم‌ها را پذیرفتند. از جمله این روحانی، احمد مروی، سرپرست آستان قدس رضوی. امام رضا روزی قیامت از ما میخواد، چرا دقت نکردید؟ چرا مراعات نکردید؟ امام جمعه مشهد هم که از تعطیلی نماز جمعه در این شهر انتقاد کرده و گفته بود نماز جمعه تحت هیچ شرایطی نباید تعطیل شود، بعد از مدتی در برابر تعطیلی حرم امام هشتم شیعیان کوتاه آمد. دستوری است که از طرف کارشناسان و متخصصین امر پزشکی و مسئولان مبارزه با این ویروس صادر شده و طبیعی است ما هم برای حفظ مصلحت و بهداشت زندگی مردم و حفظ مصلحت و سلامتی اشخاص و ارادتمندان امام رضا علیه السلام بایستی عزیزان ما این برنامه رو اجرا می کردن. به نظر میرسد گفته های آیت الله خامنه‌ای در این باره هم در بازگشایی اماکن زیارتی بی تأثیر نبوده. پیشنهادی ندارم. نظر کارشناسی و بررسی شده ستاد رو معتبر میدانم. منتها توصیه‌ام اینه که بررسی این مورد رو به کسانی بدید که اهمیت حضور دعا و توسل و مسائل معنوی رو و
به معنای واقعی کلمه درک کرده باشن. پیش از ماه رمضان، حسام الدین آشنا، مشاور رئیس جمهوری ایران، در توییتی از تعطیلی اماکن مذهبی دفاع کرد. در بحث بازگشایی اماکن مذهبی، مردم سالاری دینی در رعایت مسائل عمومی از عقلانیت، تخصص و تجربه‌های داخلی و خارجی بهره می‌گیرد. شاید اشاره آقای آشنا به تعطیلی مناسک حج و عمره در عربستان سعودی و بسته بودن درهای مسجد الحرام و کعبه به روی زائران باشد. با شیوع کرونا بسیاری از کلیساها هم تعطیل شدند. پاپ رهبر کاتولیکای جهان امسال مراسم عید پاک را بدون حضور مردم و از طریق ارتباط ویدیویی برگزار کرد. دیروز هم دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا فعالیت عبادتگاه‌ها را ضروری خواند و از فرمانداران خواست این عبادتگاه‌ها فوراً بازگشایی شوند. علاوه بر زیارت اماکن مذهبی مانند امامزاده ها و حرم های بزرگ مثل حرم امام هشتم شیعیان، مراسم مذهبی مثل مراسم ترحیم و مدحی مانند اینجا مراسم شب قدر در مقابل مسجدی در غرب تهران به ویژه در ماه رمضان برای متولیان آن درآمد اقتصادی دارد. تعطیلی این مراسم هم به معنای کاهش درآمد این افراد خواهد بود. مقام های پزشکی درباره بازگشایی اماکن مذهبی هشدار دادند. هر گونه عجله در بازگشایی غیر ضروری و غیر قابل کنترل مکانهای تجمع از قبیل اماکن مذهبی، مدارس و دانشگاه‌ها موجب آسیب به جان مردم و هدر رفتن زحمات کادر درمانی خواهد بود. اینجا حرم شاه چراغ است در شیراز و این هم تصاویر گلابشویی آن است. سه روز پیش بدون رعایت فاصله گذاری اجتماعی و ماسک. اماکن مذهبی در حالی بازگشایی می شوند که بنابر آمار رسمی وزارت بهداشت، شمار روزانه جانباختگان بر اثر ابتلا به ویروس کرونا در ایران در روزهای گذشته افزایش یافته و حدود 10 استان در وضعیت هشدار قرار دارند. فرین عاصمی، بی بی سی. حسن شریعت‌مداری، فعال سیاسی و کارشناس مسائل مذهبی از هامبورگ آلمان با ما هست. آقای شریعت‌مداری، از نظر شما دلیل این تاکید بر بازگشایی اماکن مذهبی چیه؟ بیشتر دغدغه مسائل اعتقادی و ایدئولوژیکه یا ممکنه که ابعادی سیاسی و اقتصادی داشته باشه؟ با سلام خدمت شما و بینندگان عزیزتون. سبقه مذهبی که به هیچ وجه نداره برای اینکه یک امر مستحب بیمانند زیارت حرم‌های مورد احترام مردم در مقابل امر واجبی مانند حفظ جان معلومه که از هیچ اولویتی برخوردار نیست. ما در مذهب شیعه، در فقه شیعه قاعده لا ضرر و لا ضرار فی الاسلام رو داریم. معنیش این است که هیچ شخصی نباید به دیگری ضرر برساند و نباید باعث ضرر رساندن به خود بشود. و بنابراین اینکه اقدام مستحب به شخصی جان دیگران رو به خطر بندازه، جان خودش رو به خطر بندازه، مسلماً امری مذهبی نیست. همچنین ما آیه شریفه ولا تهلکوا بأیدیکم الا تهلکه داریم، یعنی جان خودتان را به دست خودتان به هلاک نیندازید، و این از مصادیق بارز انداختن جان خود به هلاکت است برای یک امر کاملا در حقیقت مستحب. درست. پس از نظر شما دلیل اصلی چیه؟ دلیل اصلی این است که عده‌ای برخلاف مر شرع و تعالیم مذهبی یک اعتقادات خرافی دارند در این که چون این حرم‌ها محل شفا هستند، ویروس کرونا رو در اون راهی نیست. در صورتی که خب همه مطالعات نشون میده که ویروس کرونا این شوخی ها سرش نمیشه و داخل و خارج حرم وجود نداره. از طرف دیگه آماری که دولت میده در حقیقت با تردید بسیار جدی مواجهه و وضعیت ایران روز به روز خارج از کنترل شده و وخیمتر شده. عده زیادی جان باختن، موجهای دوم و سوم در راه بوده و هست، و در حرم‌ها امکان فاصله گذاری اجتماعی به هیچ وجه نیست و رعایت هم نخواهد شد. بنابراین من فکر می‌کنم آقای روحانی با جان مردم بازی می‌کنه. تسلیم گروه‌های فشار روحانیت شده. در روحانیت گروه‌های فشار بسیار زیاده، آمیزه‌ای از
حفظ منفعت، حفظ پایگاه و عقاید خرافی در حقیقت اون چیزیست که این نوع از روحانیون رو به پیش میرانه. البته شامل حال همه روحانیون نیست، و اما در کنار همه اینها وظیفه دولت برای بهداشت مردم، حفظ جان مردم یک وظیفه درجه اوله و نمیتواند یک دولتی به صرف فشار تسلیم اونها بشه و جان مردم رو به خطر بندازه. آقای روحانی واقعا قابل محاکمه است اگر یک چنین ریسکی رو نسبت به جان مردم روا بدارد، به خاطر اینکه خودش رو محبوب القلوب عده‌ای کهنه مغز از روحانیون خرافی و سنتی بکن. وقتی میفرمایید منفعت پاش در میونه، منظورتون منافع اقتصادی هم هست؟ بله کاملا. شما ببینید این دسته از روحانیت از آمد و رفت زوار، گرفتن وجوهات از اونها، انجام مراسم مذهبی، داشتن سالن‌های ختم، مدداهی، روزخانی و دیگر چیزها امرار معاش میکردن. امروز همه اینها به خانه نشینی تبدیل شده. معلومه که خرسند نیستن، صاحبان مشاغل هم خرسند نیستن، ولی چاره چیه؟ باید تحمل کرد و نباید جان مردم رو به خطر انداخت. در عربستان سعودی اماکن مقدس بسته است، در عراق هم اماکن مذهبی به شکلی خیلی محدود فعالیت میکنه. اگه کوتاه بگید چطوره که در اون کشورها نگاه متفاوته با آنچه که در ایران داره رخ میده؟ خب مثلا در عراق آیت الله سیستانی انسانی وارسته و شجاعی که در مقابل فشارها ایستاده. در عربستان سعودی حکومت جدید مقداری از عقل رو حاکم کرده و اصلاحات بزرگی کرده، در مقابل روحانیون خرافی ایستاده و پیروز شده. در ایران در حقیقت آقای خامنه‌ای خودش در رأس این حکام خرافی است که میگذارد شایع کنند که او رو در شکم مادر دستی از غیب برون آمد و بیرون آورد و از این قبیل مسائلی که جز خنده و استهزاء دیگران ما به ازایی نداره. و آنکه را پیرش چنین گمره بود، کی مریدان را به جنت ره بود. اشکال از همون بالاست، اشکال از خود آقای خامنه ایست، اشکال از روحانیتی است که آقای خامنه ای اونها را بر همه امور مسلط کرده، و اشکال از سرداران سپاه و دیگران نیست که اینها را تقویت میکنه. سپاسگزارم از حسن شریعت مداری، فعال سیاسی و کارشناس مسائل مذهبی از هامبورگ آلمان با ما. آمریکا میگوید ایران در 40 سال گذشته در بیش از 40 کشور 360 ترور انجام داده. وزارت خارجه آمریکا در گزارش نیروی قدس سپاه پاسداران، وزارت اطلاعات و گروه‌های وابسته به ایران از جمله حزب الله لبنان را عوامل این ترورها معرفی کرده. در این گزارش ادعا شده که بعضی از این حملات توسط افرادی در پوشش دیپلمات انجام گرفته و در مواردی به جای ماموران ایرانی از اعضای باندهای تبهکار بین‌المللی استفاده شده. ایران همواره اتهام‌های مشابه رو رد کرده. همکارم ژیار گل به برنامه پیوسته. ژیار، کمی بیشتر از محتوای این گزارش بگو. خب جمال، این گزارش در حقیقت اشاره کرده به موضوعاتی که چیز جدیدی نبوده. در 40 سال گذشته این اتهامات همواره علیه جمهوری اسلامی و نهادهای امنیتی و سپاه پاسداران بوده، و در حقیقت میشه گفت اشاره‌ای کرده مثلا به ترورهایی که در دهه بر حال 60 و 70 میلادی در اروپا اتفاق افتاد. افرادی مثل دکتر شاهپور بختیار، دکتر عبدالرحمن قاسملو، فریدون فرخزاد و افراد متفاوتی خیلی زیادی مخالفان جمهوری اسلامی ایران در اروپا اونجا ترور شدن. مثلا آخرین باری که میشه گفت یک نوع ترمزی بود بر فعالیت ترور مخالفان، همون دادگاه میکونوس بود که مخالفان حزب وسال رهبران حزب دموکرات در این در شهر برلین آلمان ترور شدند. دادگاه بسیار از مقامات عالی رتبه ایران رو اونجا متهم کرد که دست داشتن، و در حقیقت در این گزارش وزارت خارجه آمریکا هم مشخصا به اسم علی فلاحیان اشاره شده. آقای فلاحیان وزیر اطلاعات دوره آقای هاشمی رفسنجانی بود که از سالهای حدود 67 تا 76 ایشون وزیر اطلاعات بود، و میشه گفت
بالاترین ترور مخالفان در این سالها رخ داد و همچنین انفجار مرکز یهودیان بوینس آرس در آرژانتین هم ایشون متهم شده که در اون دست داشته و در حقیقت این ایران بوده که انفجار این مرکز رو سازماندهی کرده بود. به همین جهت در این گزارش آمریکا اشاره شده به اسم ایشون و به خصوص که ظاهرا جدیداً اسم ایشون رو هم به جرم نقض حقوق بشر و مثلا جنایت علیه بشریت ایشون در لیست تحریم آمریکا قرار گرفته. جیار، به بعضی از ترورها در سالهای اخیر هم اشاره شده، در مواردی از اونها ما تحقیقاتی داشتیم، بررسی‌های داشتیم، خودتو گزارش‌های متعددی در این زمینه داشتی. این رقم 360 و این سطح فعالیت‌هایی که در گزارش تصویر میشه تا چه حد به واقعیت نزدیک؟ ببین، اگه نگاه کنیم به افرادی که خارج از ایران کشته شده، فراموش نکنیم خیلی از فعالان حقوق بشر و حتی روزنامه‌نگاران داخل ایران میگن در این دوره‌ای که آقای فلاحیان بوده 180 نفر فقط در داخل ایران کشته شدن، مخالفان ترور یا ناپدید شدن در همون جریان قتل‌های زنجیره. در خارج از کشور هم این عدد، اگه ما 85 نفری که در مثلا آرژانتین کشته شده که به ایران نسبت داده شده اینا رو اضافه کنیم، افرادی که در سوئیس، در فرانسه، در آلمان، در جاهای مختلف کشته شدن، به خصوص فراموش نکنیم بیش از 200 نفر فقط در کردستان عراق در این سالها ترور شدن و اینا هم اگه به اون اضافه شده قطعا این عدد بالاتر از 360 نفر هستش. اما خب در چند سال گذشته همونجوری که گفتم بعد از رأی دادگاه میکنوس آلمان که ایران رو متهم کرد که دست داشته در این ترورها، افرادی رو محکوم کرد و همچنین سفراشون از ایران خواندن، یک نوع ترمزی بر فعالیت‌های نهادهای امنیتی ایران بود. اما در 5-6 سال گذشته ما می‌بینیم این فعالیت‌ها شروع شده و اتهامات علیه ایران ادامه داده. حداقل در اروپا چند نفر کشته شدن، در مثلا در هلند 2 نفر ترور شدن و دولت هلند مستقیما دیپلمات‌های ایرانی رو مسئول سازماندهی این ترورها می‌دونه و گفته افراد تبهکار رو استخدام کرده تا این افراد رو ترور کنن. در ترکیه 2 نفر، سعید کریمیان مدیر جم تی وی و همچنین مسعود مولوی که به اسم ایشون در این گزارش هم اشاره شده، این افراد هم دولت ترکیه گفته توسط افراد تبهکار و به سفارش ایران در ترکیه در استانبول ترور شده بودن. ممنونم از جیار گل. عده‌ای از شهروندان در قیزانیه در 45 کیلومتری اهواز روز شنبه در اعتراض به قطع آب آشامیدنی جاده اهواز رام هرمز را بستند. بر اساس گزارش‌ها پلیس برای پراکنده کردن معترضان و باز کردن جاده با آنها درگیر شده. در ویدیوهای منتشر شده از اعتراض‌ها صدای تیراندازی شنیده می‌شود. رئیس پلیس اهواز گفته پلیس از گلوله‌های ساچمه‌ای و پلاستیکی استفاده کرده. به گفته او 2 نفر به طور سطحی مجروح شدند. اعتراض شماری از شهروندان در قیزانیه بود در 45 کیلومتری اهواز در اعتراض به قطع آب آشامیدنی. در این باره با یک فعال حقوق بشر صحبت میکنیم، ولی اجازه بدید که الان به موضوع دیگه بپردازیم. چه کسی بر
کرسی ریاست مجلس 11 در ایران تکیه خواهد زد؟ این سوالی است که در آستانه شروع به کار مجلس جدید در محافل خبری و سیاسی مطرحه. علی لاریجانی که ریاست چند دوره اخیر مجلس رو بر عهده داشت، در انتخابات مجلس 11 نامزد نشد. حالا از مصطفی میرسلیم، وزیر اسبق ارشاد و نامزد ریاست جمهوری در انتخابات قبلی، محمد باقر قالیباف شهردار پیشین تهران که قبلا بیش از یک بار نامزد ریاست جمهوری شده، و همینطور حمیدرضا حاجی بابایی وزیر آموزش و پرورش دولت محمود احمدی نژاد به عنوان گزینه‌های احتمالی نام برده می‌شود. پژمان تحوری، روزنامه‌نگار از بوستون آمریکا با ماست. آقای تحوری، به نظر شما شانس کی بیشتره؟ سوال سختیه به این جواب دادنش، به خاطر اینکه دو تا موضوع هست که باید مد نظر داشت. موضوع اول اینکه به نظرم باید ببینیم که چقدر نهادهای خارج از مجلس دخالت خواهند کرد، چون اگر به در واقع انتخاب بر اساس آرای نماینده‌ها در صحن مجلس بخواد صورت بگیره، آقای حاج بابایی به نظر میاد که شانس بالایی داره، ولی پوزیشن ریاست مجلس پوزیشنی نیست که نماینده ها به خودی خود بتونن تصمیم گیری بکنن. قطعا نهادهای بیرون مجلس تصمیم گیر اصلی خواهند بود و آنها به نظر میاد که روی آقای قالیباف نظر بیشتری دارن. بنابراین رقابت اصلی از در من بین آقای حاجی بابایی و آقای قالیباف هست. برگ برنده آقای حاجی بابایی این هست که 5 دوره نماینده مجلس بوده، بنابراین سازوکار پارلمانی رو خیلی خوب میشناسه. آقای قالیباف اصلا سابقه پارلمانی نداره و این نقطه ضعف بزرگی برایشون که بخواد رئیس مجلس بشه. ولی همونطور که عرض کردم، چون پوزیشنیه که در واقع ملی هست و جایگاهی هست که نهادهای بیرون مجلس خیلی تاثیرگذار خواهند بود، بنابراین شانس آقای قالیباف به نظر بیشتره. گفته میشد که موقعیت مجلس بسیار تضعیف شده، با این حساب چقدر واقعا این کرسی تعیین کننده و با اهمیتی تلقی میشه؟ ببینید، پوزیشن ریاست مجلس با پوزیشن مجلس به نظر من تو ساختار سیاسی ایران خیلی متفاوته. موقعیت مجلس همونجور که شما هم گفتید تو این سالا خیلی تضعیف شده. خب خیلی روشن است که مجلس رو چندان بازی نمیدن، ولی رئیس مجلس به هر حال کسیه که در تمام شورای عالی عضو، از شورای عالی امنیت ملی بگیرین تا شورای سران قوا و بقیه شوراهای عالی، نقش کلیدی داره. به همین خاطر نقش رئیس مجلس خیلی تعیین کننده است و نقشش مهم هست. ضمن اینکه به هر حال تو هر تصمیم گیری که مجلس بخواد دخیل باشه، رئیس مجلس هست که میتونه اون تضمین رو به نهادهای حکومتی بده که میتونه اون رأی رو از مجلس در بیاره و اون چیزی که مجلس نظام میخواد رو در مجلس دنبال بکنه. چقدر مجلس بعدی مجلسی رقابتی خواهد بود؟ حالا زیر نظر آقای میرسلیم، آقای حاجی بابایی یا حالا قالیباف؟ ببینید، مجلس پیش از این بیشتر رقابت بین دو تا جریان اصولگرا و اصلاح طلب بود، ولی خب مجلس 11 هم همونجوری که میدونید یه مجلس تمام اصولگرا است، یعنی فراکسیون مستقل ها و اصلاح طلب ها که در واقع ضلع پنجم به نظر من مجلس 11 هم هستن، اینها چندان نقشی نمیتونن ایفا بکنن برای اینکه عدد و رقم خیلی کمی دارن. رقابت بین 4 تا طیف اصولگرا است، یعنی فراکسیون اصولگرا یا فراکسیون انقلاب اسلامی که الان اسمشو گذاشتن. این فراکسیون در واقع 4 تا طیف داره. یه طیف مدیرای آقای احمدی نژادن که توی مجلس حدود 50-60 تا رأی دارن. یکی طیف در واقع نو اصولگرایان یا همون حامیان آقای قالیبافن که میتونه نقشه که مهمی داشته باشن. در کنار اینا ما طیف پایداری رو داریم که به نظر میاد بلندترین صدا رو در مجلس خواهند داشت. مهم نیست که اینا رئیسیت مجلس کاندیدا ندارن یا اینکه در هیئت رئیسه چند تا عضو داشته باشن، مهم اینه که صدای بلند مجلس قطعا مال پایداری ها خواهد بود، چون اساسا منطق رفتاری اونها همیشه این بوده که خیلی پر هیاهو و پر صدا هستن. در کنار اینا یه طیف اصولگرای سنتی رو داریم که آقای میرسلیم نماد اونها هست و اینها ضعیف‌ترین طیف این مجلس خواهند. ممنونم از پژمان تحوری، روزنامه‌نگار از بوستون آمریکا با ما. همونطور که اشاره شد، عده‌ای از شهروندان در قیزانیه در 45 کیلومتری اهواز در اعتراض به قطع آب آشامیدنی جاده اهواز رام هرمز رو بستند. کریم دهیمی، فعال حقوق بشر از لندن با ما هستند. آقای دهیمی، مسئله قیزانیه فقط آبه؟ با سلام به شما و کارکنان بی بی سی و همچنین اجازه بدید عید فطر رو به هموطنانم تبریک عرض بکنم.
موضوع قیزانی جدید نیست. در واقع قضیه نبود آب سالم شرب چندین ساله که مردم این منطقه که نزدیک 1.25 میلیون نفر و نزدیک 86 روستا در این بخش زندگی میکنن از بی‌آبی و این قضیه حتی پارسال دقیقا همین روزه سوم خرداد ما هم اعتراض کردن و جاده ها رو قطع کردن، اما با توجه به اینکه قضیه به تهران رفت در استان با استانداری با از طریق نمایندگان مسئولین دیگه قرار بود یه وعده های به ما آنها دادن که این مسئله رو حل بکنن، اما متاسفانه این منطقه اهالی این منطقه با توجه به وجود صدها چاه نفت نزدیک 600 چاه نفت در این منطقه است، 20 شرکت بزرگ پتروشیمی و غیره مارون 1، 2، 3 الی آخر همه اینها در داخل سرزمین های کشاورزی همین مردمه، اما متاسفانه میبینیم که اینها از امکانات اولیه حتی یک مدرسه درست و استاندار هم محرومن این بچه های این مردم. و بنده امروز مطلع شدم از طریق بعضی از ساکنان آن منطقه میگن ما این قضیه رو چندین سال داریم پیگیری میکنیم اما زیر بار نمیرن. متاسفانه دولت یا کلن حکومت یا مقامات در نظر دارن که مردم رو مجبور بکنن که از اونجا مهاجرت بکنن و این در واقع یک قضیه بسیار بزرگیه در تغییر بافت جمعیتی. به همین دلیل مردم هی به احترازاتشون دارن در واقع تکرار میکنن هر ساله چندین نفر رو میفرستن از بین خودشون به اهواز در استان به تهران، اما میبینیم متاسفانه فرمانده اون منطقه فرمانده نیروی انتظامی میگه که این قضیه از بی‌مسئول در واقع مشکل مسئولینه، نه قضیه از بالاست. درست. آقای دهیمی اشاره کردید که پارسال دقیقا در همین روز اعتراض بوده، ما میدونیم که طیفی از اعتراض ها در اون مناطق با موضوع آب دیده شده شکل گرفته، ولی گویا اینطور بوده که قول داده شده بود که همین چند روز آینده و در روزهای گذشته هم همینطور به بخشی از بخشداری آب برسه و همینطور تا روزهای آینده به همه اونها. اهالی میگن که بارها خلف وعده صورت گرفته. آیا هیچ پروژه کلان آبرسانی هست که امید بس بشه بهش امید بس یا اینکه همینطور وعده امروز و فرداست؟ مسئله فقط وعده است. ببینید استاندار پارسال در همین اعتراضی که شد در همین روز بعد از اینکه اینها میرن در استاندار به اونها وعده داده که همین در روزهای آینده حل میشه. الان یک سال گذشته هیچ مشکلی هیچ در واقع مشکل حل نشده و فقط وعده و وعید میدن. این وعده و وعید ها نه فقط در مقامات استانی بلکه در حتی در سطح کشور در تهران به اونها داده شده اما حل نشده قضیه. این مردم این بخش که در واقع بخش بسیار از نظر نفتی و گاز و شرکت ها خیلی ثروتمنده، مردم این منطقه نه فقط از قضیه اینکه زمین های اونها بی آب، نه مسئله الان مسئله اونها و در واقع چیزی که از اون رنج میبرن آب شربه، آب سالم شرب، یعنی در واقع فقط آب میخوان، آب برای خوردن برای نوشیدن و درخواست این در واقع اعتراض امروز اونها همینه، اینکه آقا شما قرار بود که بیایید یک پروژه رو درست بکنید کانال بکشید آب شرب رو به این روستاها برسونید اما محقق نشد، اون وعده‌هایی که به اونها داده شد محقق نشده. متشکرم از کریم دهیمی فعال حقوق بشر در لندن با ما. در عربستان سعودی تاکنون بیشتر از 60,000 مورد ابتلا به ویروس کرونا شناسایی شده. بیشتر از 300 نفر هم بر اثر ابتلا به این ویروس در این کشور جان باختند. ولی آنچه به اقتصاد عربستان ضربه زده، سقوط قیمت نفت همزمان با شیوع همه‌گیری جهانی ویروس کرونا بوده. افت درآمدهای نفتی باعث شده دولت عربستان سیاست ریاضت اقتصادی در پیش بگیرد. مالیات‌ها را بالا ببرد و کمک هزینه‌های دولتی را کم کند. بهرنگ تاج‌الدین گزارش می‌دهد. در دل این ماسه های طلایی گنجی خوابیده، طلای سیاه که هم بزرگترین نقطه قوت اقتصاد عربستان است و هم پاشنه آشیلان. با آغاز شیوع ویروس کرونا، زمینگیر شدن هواپیماها، خالی شدن جاده ها و کند شدن گردش چرخ های اقتصاد، تقاضای جهانی برای سوخت های فسیلی به سرعت کاهش یافت.
بی نتیجه ماندن نشست اوپک و متحدانش به دلیل اختلافات عربستان و روسیه هم مزید بر علت شد تا قیمت نفت سقوط بی سابقه ای را تجربه کند. همین است که درآمد عربستان از صادرات نفت خام در چند ماه گذشته تقریباً یک سوم شده و از ماهی حدود 15 میلیارد دلار به 5 میلیارد دلار رسیده. جان اسفکیاناکیس سالها اقتصاد عربستان را مطالعه کرده و مشاور شرکت‌ها و بانک‌های فعال در عربستان بوده. به خاطر کاهش قیمت نفت، کسری بودجه دولت امسال احتمالاً حدود 15% تولید ناخالص داخلی باشه. در کل بعد از رشد نسبتاً خوب 3.5% پارسال، انتظار میره امسال اقتصاد وارد رکود بشه. با کند شدن سرعت ورود دلارهای نفتی به خزانه، مقام‌های ریاض راه سیاست‌های ریاضت اقتصادی را برگزیدند. از تابستان پرداخت کمک هزینه ماهانه 250 دلاری خرج زندگی به کارکنان دولت متوقف می شود و نرخ مالیات بر ارزش افزوده هم 3 برابر می شود و از 5% به 15% می رسد. این مالیاتیه که روی همه تأثیر می گذاره. البته به کم درآمدها و طبقه متوسط بیشتر از اقشار مرفه جامعه فشار میاره. این کار به میزان مصرف ضربه می زنه ولی احتمالاً اونقدری که دولت می خواد براش درآمد ایجاد نمی کنه. راه‌های دیگه وضع مالیات بر درآمد و افزایش قیمت خدمات دولتی برق و آب. در شرایط فعلی بودجه عربستان همه اینها ممکنه اتفاق بیفته. سهم مالیات در بودجه عربستان ناچیز است. نفت خام تقریبا نیمی از تولید ناخالص داخلی عربستان را تشکیل می‌دهد و بیش از 80% بودجه دولت این کشور را تأمین می‌کند. برای مقایسه در سالهای اخیر سهم نفت از اقتصاد ایران حدود 14% بوده و درآمدهای نفتی قرار است 1/5 بودجه امسال دولت ایران را تأمین کنند. وابستگی عربستان به نفت از ایران هم بیشتر است. همین است که از 4 سال پیش دولت عربستان برنامه بلند پروازانهی به نام چشمنداز 2030 را آغاز کرده. طرحی برای رشد و تقویت بخش‌های غیر نفتی اقتصاد این کشور. هدف اصلی فروش پرسر و صدای بخشی از سهام شرکت ملی نفت عربستان آرامکو هم تأمین بودجه چنین طرح‌هایی بود. آیا عربستان می‌تونه از این اقتصاد تک محصولی متکی به نفت فاصله بگیره؟ با کم شدن اتکای دنیا به نفت در سالهای آینده، اتکای اقتصاد عربستان هم به نفت باید کمتر بشه. ولی نفت نقش مهمی در برنامه‌های عربستان برای متنوع کردن اقتصادش بازی می‌کنه. قیمت نفت باید بالا باشه تا بتونه بودجه این برنامه‌ها رو تأمین کنه. بدون درآمد نفت، سرمایه‌گذاری در بخش‌های جدیدی مثل سرگرمی و توریسم برای فاصله گرفتن از اقتصاد تک محصولی در میان مدت و دراز مدت سخت‌تر میشه. محمد بن سلمان ولیعهد عربستان در چند سال گذشته تلاش زیادی کرده که تصویر جهانی کشورش را تغییر بدهد. زنان برای اولین بار اجازه پیدا کردند که در کنار مردان به دیدن کنسرت بروند و خودشان هم رانندگی کنند. ولی قتل جمال خاشقجی، روزنامه‌نگار منتقد دولت در کنسولگری عربستان در استانبول و نیز نقش عربستان در شعله‌ور نگه داشتن آتش جنگ یمن، کشوری که شاهد بزرگترین فاجعه انسانی جهان است، به اعتبار بین المللی عربستان ضربه زده و احتمالاً انگیزه سرمایه گذاری خارجی را کم کرده. شیوع جهانی کرونا بار دیگر به عربستان و کشورهای نفتخیز دیگر جهان یادآوری کرده که اعتیاد به نفت چقدر خطرناک است. بیماری مزمنی که برای رهایی از آن باید کمر همت بست. بهرنگ تاجدین، بی بی سی. اعتراض‌ها به تصمیم دولت اسرائیل برای الحاق بخش‌هایی از سرزمین‌های فلسطینی به خاک خود ادامه دارد. در تازه‌ترین تحولات، نماینده اتحادیه اروپا در کرانه غربی و غزه از مخالفت این اتحادیه با این طرح خبر داده. همچنین 18 سناتور آمریکایی در نامه‌ای به رهبران اسرائیل از اجرای چنین تصمیمی ابراز نگرانی کردند. کیوان حسینی گزارش می‌دهد. سرنوشت سیاسی این کشاورزان فلسطینی این روزها مایه یک جدال دیپلماتیک همه جانبه است در عالی ترین سطح سیاسی میان رهبران فلسطینی و اسرائیلی. این خانواده کوچک از ساکنان دره اردن در سرزمین های اشغال شده فلسطینی هستند.
جایی که اگر اتفاق خارق‌العاده‌ای رخ ندهد، خیلی زود، چه بسا در میانه تیر ماه، به خاک اسرائیل ملحق خواهد شد. فلسطینی‌ها می‌گویند که در برابر این تصمیم مقاومت می‌کنند و هرگز آن را به رسمیت نخواهند شناخت. از تهدیدهای شدید محمود عباس برای قطع همه همکاری‌ها تا دیدارهای دیپلماتیک پیاپی، دولت خودگردان فلسطینی از همه ابزارهایش برای جلوگیری از این اتفاق استفاده کرده. ما نباید به اسرائیل اجازه بدهیم که فراتر از قانون باشد. اسرائیل باید بر اساس قوانین بین المللی زندگی کند و همه تعهداتش را بر مبنای قوانین بین المللی رعایت کند. کاری که آنها می کنند نه تنها نقض راه حل دو کشور، بلکه نابود کردن سیستماتیک صلح و امنیت منطقه است. این کار اونها برخلاف قوانین بین المللی، ناقض توافق موجود و برخلاف قطعنامه های شورای امنیت و نتیجه گیری های اتحادیه اروپا است. مهمترین نکته برای ما اجرای قوانین بین المللیه. علاوه بر اتحادیه اروپا، 18 نفر از سناتورهای حزب دموکرات آمریکا با نگارش نامه‌ای خطاب به بنیامین نتانیاهو نخست وزیر و بنی گانتس وزیر دفاع اسرائیل درباره تصمیم دولت این کشور برای الحاق بخش‌هایی از کرانه غربی به خاک اسرائیل ابراز نگرانی کردند. نامه‌ای که چهره‌های آشنایی مانند الیزابت وارن، برنی ساندرز، تیم کین و کریس مورفی آن را امضا کردند. الحاق یک جانبه سرزمین‌های فلسطینی به خاک اسرائیل به شکل قابل توجهی برخلاف دهه‌ها تفاهم مشترک بین ایالات متحده، اسرائیل، فلسطینیان و جامعه بین‌المللی است و اثرات مشهودی بر آینده اسرائیل و روابط حیاتی و فراحزبی ما خواهد داشت. سازمان کنفرانس اسلامی هم با صدور بیانیه‌ای به این موضوع اعتراض کرد و از جامعه بین‌المللی درخواست کرد تا جلوی اسرائیل را بگیرد. دعوا در حال حاضر بر سر اینجاست، دره اردن، منطقه وسیعی در شرق کرانه غربی رود اردن که اگر کشور فلسطین بر اساس تصمیمات سازمان ملل تأسیس می‌شد، اینجا مناطق مرزیش بودند با اردن. اما حالا منطقه است با مزرعه‌های کشاورزی که بسیارشان متعلق به شهروندان اسرائیلی است و مین‌هایی که یادگار جنگ‌های اعراب و اسرائیل در چند دهه نخست تأسیس کشور اسرائیل هستند. اشغال دره اردن توسط ارتش اسرائیل هم نتیجه شکست اعراب در جنگ شش روزه سال 1967 است. در جریان این جنگ، اسرائیل تمامی سرزمین‌های فلسطینی را اشغال کرد. از آن زمان، ساخت شهرک‌های مخصوص شهروندان اسرائیلی در کرانه غربی رود اردن آغاز شد و البته از همان ابتدا به ابتکار ایگال آلون، وزیر کار وقت، الحاق شرق کرانه غربی به اسرائیل مطرح شد. این سرزمین‌ها در واقع منطقه حائلی هستند میان فلسطینیان کرانه غربی و کشور اردن. به همین دلیل اسرائیل همیشه اصرار داشته که کنترل این سرزمین‌ها برای امنیتش اهمیتی کلیدی دارد و هرگز از آنها دست نخواهد شست. در جریان توافق اسلو، کرانه غربی به سه بخش A، B و C تقسیم شد و از همان زمان تمامی مناطق حائل میان اردن با باقی کرانه غربی به عنوان منطقه C از کنترل فلسطینی‌ها خارج شد. این منطقه در مجموع 60% از کرانه غربی است. و اگر بنیامین نتانیاهو بر اساس برنامه ریزی قبلی در روز 11 تیر ماه یا اول ژوئیه طرح الحاق خود را به کنست ببرد، بیش از 30% آن به خاک اسرائیل زمیمه خواهد شد. کیوان حسینی، BBC. مهر جاودانفر، کارشناس مسائل اسرائیل از تل آویو با ما هستند. آقای جاودانفر، اول میخواستم ببینم که در داخل اسرائیل از این اقدام چقدر حمایت وجود داره. میدونیم که در سطح بین المللی خیلی همدلی نیست، در آمریکا هم نگاه ها متفاوته. بله، بر اساس یک نظرسنجی اخیر، یه چیز حدود 51% شهروندان یهودی اسرائیل از این اقدام حمایت میکنن. هموطنان مسلمان ما، عرب ما کاملا منطقی هستشون، اکثریت مخالف هستن. ولی بین کسانی که حامی هستن، 30%شون، فقط 30%شون بر اساس این نظرسنجی عقیده دارن که امسال این مناطق الحاق خواهد شد به اسرائیل. ولی هر دو طرف، هر طرف موافق و مخالف در اسرائیل، هر کدوم دلایلی دارن برای توجیه موضعشون که اگر بخواید بعداً بنده براتون توضیح خواهم داد. بله بفرمایید، خودتون مثلا چی فکر میکنید؟ ببینید، اولا اگه اجازه بدید، من مخالف هستم ولی کسایی که موافق هستن دلایلی
خب دلایلی دارن که برای خیلی ها در اسرائیل منطق هستش. یکی این که مناطق در نظر گرفته شده، یعنی این 30% که آقای نتانیاهو میخواد انضمام بکنه، اینا در هیچ وقت حتی اگر با فلسطینی ها ما به صلح هم رسیدیم، هیچ وقت به فلسطینی ها پس داده نمیشد، چون اونها شهرک هایی هستن که در آن ساکنین اسرائیلی وجود دارن. دفعه قبلی که اسرائیل از غزه اومد بیرون، 8000 شهرک نشین رو از غزه آورد بیرون. این یک میشه گفت یک تجربه بسیار دردناکی بود و اسرائیل رو تکرار نخواهد کرد. چیزی که شاید اونها دیدگاهشون هستش که به جای در ازای این 30% که اسرائیل میخواست نگه داره، 30% از مناطق دیگری به فلسطینی ها داده میشد. دیدگاه اونها هستش که این مناطق هیچ همیشه میموندن، پس چیزی فرق نمیکنه. دیدگاه دیگه موافقان هستش که آقای ترامپ واقعا یک فرصت طلایی به اسرائیل داده که باعثی همین الان از اون استفاده بشه. شاید آقای ترامپ دوباره انتخاب نشه و این فرصت رو از دست خواهند داد. و دلیل سوم برای توجیهش کسایی که موافق هستن این هستش که خب فلسطینی‌ها اون وقت هم همین میگفتن که شما پایتخت رو به اورشلیم انتقال نکنید، منتقل نکنید و ما ضدیت نشون خواهیم داد. ولی دیدیم که نه اونها نه جامعه بین‌المللی خیلی مخالفت شدیدی رو نشون دادن. و دلیل چهارم این هستش که خب تا وقتی که آمریکا حمایت می‌کنه از اسرائیل، حتی اگه اروپا بخواد اسرائیل رو بایکوت بکنه، اینقدر تأثیر نخواهد گذاشت. کسایی که مخالف هستن شامل بنده دلایل مختلفی دارن. یکی این که اگر الحاق بکنیم این مناطق را، آقای محمود عباس که صلح‌جو و صلح‌خواه هست، شما تضعیف میکنیم و به جای اینکه ایشون رو قوی بکنیم، ایشون رو تضعیف میکنیم و حماس که ضد صلح هستش رو تحکیم خواهیم کرد. اگر ما با این الحاق بریم جلو، صدمه بسیار شدیدی به روابط خودمون با اردن خواهیم زد که این مسئله حیاتی برای امنیت اسرائیل هستش، چون روابط امنیتی همکاری با اردن بسیار عمیق و مهم هستش برای اسرائیل. دلیل سوم، بایکوت اروپا میتونه صدمه بسیار بزرگی به اسرائیل بزنه، چون بزرگترین شریک اقتصادی اروپا اسرائیل هستش. دلیل چهارم، احتمال خشونت در کرانه باختری. خب مردم فلسطین وقتی ما میایم سرزمینشون یک جانبه الحاق میکنیم، شاید اونا راضی نیستن. و دلیل پنجم و مهمتر، یکی از مهمترین دلایل، همینطور که آقای حسینی گفتن، این میتونه به روابط ما با حزب دموکرات با هم در آمریکا صدمه بزنه. اگر این اتفاق بیفته که به نظرم میاد خواهد افتاد، تکلیف طرح دو دولت چی میشه؟ فکر میکنید که اصلا هیچ وقت عملی بشه؟ ببینید، احتمال عملی شدنش، اولا ما اگه بخوایم ببینید، یکی از دلایلی که بنده، البته من یک نفر هستم با این مسئله مخالف هستم، که خب بگیم ما میخوایم با فلسطینی‌ها صلح بکنیم. با کی میخوایم صلح بکنیم؟ با سازمان آزادی بخش فلسطین، چون حماس که ما رو بابا صلح نمیخواد بکنه که. خب وقتی ما اقدام الحاق میکنیم، الحاق این سرزمین‌ها رو میکنیم، این منظمه میکنیم، خب آقای عباس جلو مردم خودش کوچیک میشه، ضعیفتر میشه، چجوری میخواد بیاد با ما صلح بکنه؟ خب این یکی از میتونه شانسش رو کمتر بکنه. ولی در آینده باید ببینیم که چه دولتی در آمریکا خواهد بود و اینکه فلسطینی‌ها چه سیاستی رو اتخاذ خواهند کرد در واکنش. و در نهایت شما فرمودید که ممکنه این اقدام باعث بشه که گروه‌های رادیکال‌تر مثل حماس قدرت بگیرند. آیا اینقدر اونها الان توان و امکانات دارن که برای اسرائیل مشکل ایجاد بکنن؟ چون میدونیم که موضع آشتی ناپذیر اونها همچنان حفظ شده، ولی خب امکانات چندانی در اختیار اونها نیست. ببینید، مسئله اینجا اینه که بله، حماس اصلا یه گروه یهودی ستیز هستش، نه فقط اینکه مخالف اسرائیل هستش، یهودی ستیز هستش. اونا نمیخوان ما صلح بکنن. ولی توازن قدرتی که عوض خواهد شد در بین فلسطینیا خواهد بود. فلسطینیا میبینن کسی که میخواد با ما صلح بکنه، بعضیش سبکتر سبکشون میکنیم، زمینشون رو الحاق میکنیم و جلوی مردم فلسطین کوچیکشون میکنیم، مثل آقای محمود عباس که شریک صلح هستش. و وقتی میبینن خب کسایی که صلح نمیخوان با اسرائیل بکنن، اولا درست گفتن، چون معلومه که هر کی بخواد با اسرائیل صلح بکنه چیزی نگرفت. و دوما حماس، ما داریم الان کمک مالی میکنیم به حماس از وساطت اسرائیل، یعنی که قدرت مالی حماس رو ما داریم افزایش میدیم تا حماس ورشکست نشه در غزه. خب وقتی مردم اسرائیل میبینن بین این دو وزن حماس سنگین تر شده و حماس درست میگفتش که ما نباید با اسرائیل صلح بکنیم، چون اسرائیل با کسانی که صلح میکنه قراردادها رو
اجرا نمیکنه و نباید به اونها اعتماد کرد. خب متاسفانه در داخل سیاست فلسطین هم شرکای ما برای صلح ضعیفتر میشن و این بزرگترین صدمه هستش. سپاسگزارم از میر جاودانفر، کارشناس مسائل سیاسی اسرائیل از تل آویو با ما. در نبود درمان قطعی بیماری کووید 19 چه داروهایی بهترین نتایج رو روی بیماران داشتند و کدام یک هم عوارض جانبی شدیدی نشون دادن؟ دکتر فرین کمانگر در برنامه از ما بپرس به این سوال جواب میده. این برنامه از شنبه تا سه شنبه در انتهای بخش اول خبری بی بی سی فارسی با اجرای نازنین معتمدی پخش میشه. در نبود درمان قطعی، داروهایی که برای مبتلایان به کرونا تجویز میشه دقیقاً چطوری روی ویروس تاثیر میذارن؟ کدوم داروها در مرحله آزمایشی عوارض جانبی شدیدی نشون دادن و نباید تجویز بشن؟ اینا دو نمونه از سوالهایی که شما با هشتگ از ما بپرس به تلگرام BBC @BBC شما فرستادید تا جوابشو مستقیم از متخصص برنامه بگیرید. من نازنین معتمدی هستم، تهیه کننده برنامه 37 درجه و امروز از قرنطینه تمام سوالات شما رو در مورد داروها و شیوه های تاثیرشون از دکتر فرین کمانگر، متخصص همگیرشناسی دانشگاه ایالتی مورگان آمریکا میپرسم. خیلی خوش اومدید آقای دکتر. خوشحالم فرین معتمدی. برای اینکه بفهمیم داروها دقیقاً چطوری روی ویروس تاثیر میذارن، اول از همه خیلی ساده بهمون توضیح بدید ساختار ویروس چه شکلیه. ویروس یک ساختمان بسیار ساده‌ای داره. در درونش یک ماده ژنتیکی داره که معمولاً از DNA یا RNA تشکیل شده و در بیرونش یک قشایی داره که از اون محافظت می‌کنه. اون قشا معمولاً پروتئین هستش یا ترکیبی از پروتئین و چربی هستش. در مورد این ویروس خاص که بیماری کرونا رو ایجاد می‌کنه، در درونش ماده ژنتیکی RNA هستش و در بیرونش یک قشای چربی داره و یک مقداری پروتئین. از بین پروتئین ها از همه بارزتر یک پروتئین اسپایک یا اس هستش و این پروتئین اسپایک یا اس حالت تاج مانندی داره. به همین دلیل بهش میگن ویروس کرونا، چون کرونا یا همون کراون در لاتین معنی تاج میده. اندازه ویروس در مقایسه با اندازه سلول بدن چقدر هست؟ ویروس ها بسیار از سلول های آدم کوچکتر هستند. ویروس ها خودشون 1000 سلول انسان هستش و از لحاظ حجم 1 میلیارد بار از یک سلول انسانی کوچکترن. خیلی از مخاطبا از جمله نسترن پرسیدن که ویروس زنده است یا مرده. ویروس بستگی داره. در خارج سلول انسان در دستگاه های کافی نداره برای اینکه تکثیر بکنه و تولید مثل بکنه، بنابراین در خارج از سلول انسان ویروس مرده است. اما در داخل سلول میتونه که در واقع اون دستگاه ماشین سلول رو به خدمت خودش بگیره و تولید مثل میکنه و بنابراین در داخل سلول زنده است. این مثل اینی که شما اگه از من بپرسید آیا انسان میتونه پرواز کنه، در خارج هواپیما خیر، اما در داخل هواپیما میتونه اون ماشین رو در اختیار خودش بگیره و پرواز کنه. سلول ویروس هم به همین ترتیب در داخل سلول ما رو در خدمت خودش میگیره و زنده است. چطوری این ویروس وارد سلول میشه؟ ویروس معمولاً به یک گیرنده‌ای در سطح سلول انسان میچسبه، مثل یک کلید و قفل جفت میشه و وارد میشه. در سطح این کرونا یک پروتئینی به اسم پروتئین اس یا اسپایک هستش. اون میاد به یک گیرنده‌ای در سلول ما به اسم گیرنده ACE2 میچسبه و وارد سلول میشه. علی سوال کرده آیا دانشمندا دارن تلاش میکنن دارویی بسازن که جلوی ورود ویروس رو از ابتدا به داخل سلول بگیره؟ عرضم به حضورتون که بله، چون که یکی از مراحل در واقع این که ویروس وارد سلول بشه اینو شاید بشه جلوش رو گرفت. به عنوان مثال بعضی دانشمندا اومدن یک داروی به اسم کاموستات میسیلیت پیشنهاد کردن که این کاموستات میسیلیت در واقع اون قفل و کلید رو خراب میکنه، باعث میشه که این ویروس کرونا وارد سلول نشه. یا بعضی های دیگه اومدن یک داروی درست کردن که شبیه همون گیرنده سلولی هست، شبیه همون ACE2، ACE2 تقلبی درست کردن و میخوان اینو در خون رها کنن که این ویروس به جای اینکه وارد سلول ما بشه بره اشتباهاً به اون بچسبه. حالا اینکه اینها این کاموستات میسیلیت یا فرض بفرمایید این گیرنده ACE2 قلابی کار میکنن یعنی هنوز نمیدونیم، اینها در حال آزمایش روی انسان هستن. بعد از اینکه این ویروس کرونا وارد سلول شد چه اتفاقی میفته؟ بعد از اینکه ویروس وارد سلول میشه باید اون ماده ژنتیکی که در اینجا RNA هستش از اون قشاش بیاد بیرون، چون مغز متفکر ویروس اون RNA هستش.
باید اون چربی و پروتئین رو کنار بزنه، اون غذا رو بیاد و اون ماشین سلول رو در اختیار خودش بگیره. بهروز سوال کرده آیا میشه دارویی درست کرد که جلوی بیرون اومدن مواد ژنتیکی ویروس رو از غذا بگیره؟ عرضم حضورتون که بله، بعضی داروها رو در همین قسمت دارن آزمایش میکنن. به عنوان مثال این دارویی که شما شاید خیلی اسمش رو شنیده باشید، هیدروکسیکلوروکوین یا پلاکونیل، داره سعی میکنه جلوی این رو بگیره که در واقع این ماده ژنتیک ویروس از غشا بیاد بیرون. حالا اینکه این کار میکنه یا نه باز هم به آزمایش‌های انسانی بستگی داره. تا الان متاسفانه خیلی موفق نبوده و بعضی عوارض ایجاد کرده. چرا هیدروکسیکلوروکوین مؤثر نبود؟ خیلی دانشمندا بهش امیدوار بودند. همینطور که میفرمایید هم چینیا اول کار گفتن این شاید خوب باشه و بعداً میدونم تو ایران آزمایش شد و حتی رئیس جمهور آمریکا در مورد این صحبت کرد تو سخنرانی مختلف. ولی تحقیقات داروسازی بسیار بسیار پیچیده هستند. خیلی از داروهایی که در اول به نظر امیدوار کننده میان بعداً در داخل بدن انسان کار نمی کنن، چون ما بعضی آنزیم ها داریم که ممکنه اونها رو مهار بکنن یا ممکنه که به اون جایی که از سلول که باید برسن نرسن، یا اینکه بعضی از اونها ممکنه عوارض ایجاد بکنن. مثلا در مورد این هیدروکسیکلوروکوین با اون دوز بالایی که بیماری کرونا دادن یک سری عوارض قلبی ایجاد میکرد. اینها تا نیان دقیق در بیمار آزمایش بشه، تا چند صد مریض بهشون بعضی دارو رو بدیم و چند صد مریض دارو رو بهشون ندیم، با قطعیت نمیتونیم اظهار نظر بکنیم. کار بسیار پیچیده و زمانبری است. خیلی ممنون دکتر کمانگر. شما هم سوالات خودتون رو با هشتگ از ما بپرس به پیامگیر تلگرام BBC@BBC شما بفرستید. در زیرنویس این گفتگو هم دیده شد. بخش دوم این گفتگو رو میتونید فردا همین ساعت در تلویزیون یا از طریق شبکه‌های اجتماعی BBC فارسی ببینید. ممنونم از همراهی شما با برنامه 60 دقیقه. میتونید برنامه ما و برنامه‌های قبلی ما رو در وبسایت BBC فارسی و همینطور یوتیوب تماشا کنید. شب و روز بر شما خوش.